سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب باشید. ما امروز تو این غروب زیبای تهران اومدیم به محله زعفرانیه که یکی از محله های گرون قیمت و لاکچری شمال تهران به حساب میاد. میخوایم تو این ویدیو اولا یک کمی تو این محله قدم بزنیم و بعدش بریم به خیابون ولیعصر و باغ فردوس و ببینیم که اونجا چه خبره. پیشنهاد میکنم که مثل همیشه تا آخر این ویدیو همراه ما باشید. یه در خونه ما فلنگ اینجایی که الان اومدیم خیابون ولیعصر باغ فردوس هست که میدونم خیلیاتون میشناسین. پنجشنبه جمعه ها اینجا خیلی شلوغ میشه، حس و حال خیلی خوبی پیدا میکنه. به نظرم بهتره همین باغ فردوس رو تا آخر بریم که خود موزه هستش، اونجا هم بهتون نشون بدیم و حس و حالش رو ببینیم. دوباره میخوری
همونطور که بهتون گفتم اینجا حس و حال خیلی خوبی داره، مخصوصا غروب ها جمعه ها به اینجا بیان خیلی لذت بخش هستش. ما سعی میکنیم که ویدیوها تنوع مختلفی داشته باشه، تنوع زیادی داشته باشه و قراره که تا چند روز دیگه هم به یک سفری به یکی از شهرهای ایران بریم و کلی ویدیو جالب از اونجا بگیرید. اینا بهتون گفتم که منتظر ویدیوهای جدید از یه شهر جدید که تا حالا نرفتیم باشید.
دوستای عزیزم، خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید، ممنونیم که از ما حمایت میکنید. حتما نظرتون رو به ما تو قسمت کامنت ها بدید، نظراتون همه رو میخونیم و برای ما خیلی ارزشمنده. براتون بهترین ها رو آرزو میکنیم. مواظب خودتون هم باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ. I wish I knew